بودجه کشور یکی از مهمترین لایحه‌ها و قوانینی است که در سال آتی بر زندگی ساکنین آن سرزمین اثرات عمدتاً اقتصادی می‌گذارد. در همین راستا در این ویدیو نگاهی به این بودجه، آمارها و داده‌های مهم آن برای عموم مردم یا شهروندان و اطلاعاتی که برای مهاجرین مقیم ایران مهم هستند داشتیم. هرچند که این بودجه بیشترین تکیه را بر مالیات به جهت تأمین منابع داشته و سقف آن تا 21.4% نسبت به بودجه سال قبل افزایش یافته، اما نکات بسیار مهم دیگری نیز دارد که به صورت خلاصه گلچین و مفید برای مخاطبین مهاجر مقیم در ایران و شهروندان این کشور ارائه کردیم. از آنجای لایحه بودجه گسترده است، در ادامه فقط به جزئیات مهم آن خواهیم پرداخت. آمارهای کلی از بودجه سال 1405. در حالت کلی، هدف دولت در بودجه 1405 شامل چندین مورد است: واقع بینانه و منقبض کردن بودجه، انضباط مالی با حذف بودجه نهادهای کم اهمیت یا بیفایده برای مردم در مقطع کنونی، یا ادغام بودجه با نهاد مادر که این نهادها در کل شامل 136 ردیف بودند. فراهم کردن حداقل معیشت مردم با توجه به منابع موجود، عدم افزایش بودجه برای کنترل تورم و افزایش وابستگی به منابع بودجه پایدار نظیر مالیات. از سوی منتقدان و کارشناسان، نقاط ضعف بودجه را تکیه سنگین بر مالیات، عدم کنترل تورم واقعی و تعریف استراتژی‌های مؤثر برای آن، افزایش محدود درآمدها و حذف یا کاهش برخی حمایت‌ها می‌دانند. نکته: دولت در این بودجه در عین پرداختن به منابع، بیشتر به کنترل دقیق‌تر مصارف خود، اولویت بندی طرح‌های اجرایی و عدم پرداخت وجه به پروژه‌ها و طرح‌های غیر ضروری رفته است. نکته: هر همت به معنای 1000 میلیارد تومان است. هر ریال در بودجه ایران 1000 تومان و هر قران معادل 10 تومان می باشد. نکته: توجه کنید که ارقام درج شده در لایحه بودجه 1405 با واحد 100 ریال جدید ارائه شده است. در ادامه ما این ارقام را به واحد تومان بیان کردیم. نکته: نرخ تسعیر ارز برای هر یورو در سال بعدی 103,000 تومان در نظر گرفته شده است. حال در خصوص آمارهای کلی بودجه سال 1405 میتوان گفت کل بودجه سال 1405 تقریباً 14,400 همت معادل 110 میلیارد دلار است که به دو بخش کلی بودجه خود دولت و بودجه شرکت‌های دولتی تقسیم می شود. بودجه خود دولت به مبلغ 5,954 همت است که نزدیک به 5,200 همت آن منابع دولتی و نزدیک به 800 همت نیز درآمد اختصاصی دستگاه است. بودجه شرکت‌های دولتی 8,896 همت می باشد. بودجه دولتی خود به دو بخش تقسیم می شود که یک مورد برای مصارف هزینه‌ای بوده و دیگری تملک سرمایه یا عمرانی هاست. نکته اول: توجه داشته باشید که افزایش بودجه مربوط به دولت نسبت به سال گذشته تنها 2% بوده است که نشان دهنده انقباضی بودن بودجه سال 1405 است. این کار در فضای تورمی 40% آمار خود دولت انجام شده. نکته: افزایش 2% بودجه دولت به وضوح نشان دهنده افزایش حداقلی پرداختی‌های دولت به کارمندان، بازنشستگان و دیگر بخش‌های مربوطه و کاهش حداکثری هزینه‌های دولت با حذف و ادغام برای صرفه‌جویی سنگین در سال آتی است. ایران روزانه در حدود 3,722,000 بشکه نفت تولید می‌کند. به میزان 1,950,000 بشکه نفت و 690,000 آن معانات مصرف داخل می شود. میزان صادرات نفت ایران برای سال آتی در حدود 1,770,000 بشکه نفت با قیمت تقریباً $55 در نظر گرفته شده است. منابع حاصل از فروش این مقدار نفت برای مصارف دولت، به خصوص در بخش ارز ترجیحی، کالابرگ و غیره، سهم صنایع نفت، سهم صندوق توسعه و سهم بودجه دفاعی و نظامی ایران می شود.
با توجه به آمارهای ذکر شده، دولت منابع حاصل از فروش نفت را در سال 1405 در حدود 30 تا 35 میلیارد دلار در نظر دارد. این رقم در سال گذشته 42 میلیارد دلار بوده است که در سال گذشته 12 میلیارد دلار آن سهم دولت بود. طبق بودجه مقدار 12 میلیارد به 8 میلیارد دلار در سال 1405 کاهش یافته است. البته دولت سهم استقراض از صندوق توسعه ملی 7.9 میلیارد دلار معادل 590 هزار میلیارد تومان را نیز دارد. در مجموع استفاده دولت از منابع ارزی نفت و گاز در سناریوی پیشنهادی لایحه به 16.5 میلیارد دلار رسد. درآمد دولت از منابع نفتی نسبت به سال گذشته با احتساب 31% سهم استقراض از صندوق توسعه ملی 840 همت بوده و 15% نسبت به سال گذشته کاهش یافته است. نکته: در سال 1405 دولت سهم عواید نفت خود را 57% کاهش داده و از 605 همت در سال گذشته به 263 همت رسانده است. این کار به منظور کاهش وابستگی به نفت و نوسانات قیمت آن و تکیه به منابع پایدار است. میزان انتشار اوراق بدهی دولتی استقراض از مردم در بودجه 1405 به مبلغ 940 همت با افزایش 25% رسیده است. مقدار منابع دولت از مالیات در کل حدود 2999 همت بوده که 1193 همت آن از مالیات اشخاص حقوقی، 449 همت از مالیات بر درآمد اشخاص حقیقی، 104 همت از مالیات بر ثروت، 1013 همت از مالیات بر ارزش افزوده و 238 همت از مالیات بر واردات به دست می آید. طبق بودجه 1405 بخش‌های مهم منابع ایران در حدود 3000 همت معادل 57% از مالیات و عوارض، در حدود 840 همت معادل 16% از سهم نفت و 18% از طریق استقراض و انتشار اوراق و مشارکت عمومی تأمین می شود. نگاهی به تعرفه‌های پرداختی در نظر گرفته شده برای اتباع خارجی در بودجه سال 1405. با بررسی اجمالی و نگاه کلی به آمارهای بودجه سال 1405، اکنون ردیف‌های تعریف شده برای اتباع خارجی را بیان می‌کنیم که بدین شرح هستند. درآمد حاصل از خدمات هویت سنجی و پایش تردد اتباع که 900 میلیارد تومان است. درآمد حاصل از صدور، تمدید پروانه کار و جرایم اشتغال غیرمجاز اتباع خارجی و بررسی نقشه‌های ساختمانی که 600 میلیارد تومان است. درآمدهای حاصل از جرایم و مجازات ورود و اقامت غیرمجاز اتباع خارجی که 500 میلیارد تومان می باشد. درآمد حاصل از اتباع خارجی مشمول طرد که 2.5 همت معادل 2500 میلیارد تومان است. بودجه وزارت کشور برای ساماندهی و مدیریت هوشمند اتباع و مهاجرین خارجی که در حدود 200 میلیارد تومان است. بودجه سازمان ثبت احوال کشور برای تکمیل و توسعه پایگاه ملی هویت اشخاص حقیقی، سببی و نسبی و خانوار، مؤسسه‌ای و نیز اتباع که 50 میلیارد تومان در نظر گرفته شده است. بودجه وزارت کشور برای طرد اتباع خارجی مشمول که 2000 میلیارد تومان است. در خصوص ارقام مربوط به تعرفه‌های خدمات اتباع خارجی در سال آتی نیز میتوان گفت: هزینه انگشت‌نگاری اتباع خارجی 150,000 تومان، جریمه ورود و اقامت غیرقانونی اتباع خارجی به ازای هر روز و هر نفر 550,000 تومان است. صدور کارت شناسایی اقامت اتباع بیگانه 200,000 تومان می باشد. هزینه انگشت‌نگاری اتباع و مهاجرین خارجی 125,000 تومان است. هزینه چهره‌نگاری و اسکن تصویر چهره اتباع خارجی 125,000 تومان می باشد. هزینه اسکن عنبیه اتباع خارجی معادل 125,000 تومان است. هزینه برگه تردد بین‌استانی اتباع خارجی 100,000 تومان می باشد. صدور برگه المصنع آن 150,000 تومان است.
صدور المثنی برای کارت شناسایی اقامت اتباع بیگانه در نوبت اول 300، در نوبت دوم 400 و در نوبت سوم و مابعد 500,000 تومان است. صدور و تمدید پروانه اقامت 1 ساله 300,000 تومان و تا 3 سال 450,000 تومان می باشد. صدور گواهی بابت ثبت وقایع 4گانه ولادت، فوت، ازدواج و طلاق به مبلغ 85,000 تومان است. تمدید روادی تا 30 روز به مبلغ 70,000 تومان انجام می شود. از 30 الی 90 روز معادل 140,000 تومان است. صدور مجدد گواهی الکترونیک ولادت و فوت اتباع خارجی به مبلغ 85,000 تومان می باشد. تعرفه صدور سیم کارت خاص اتباع و مهاجرین به مبلغ 45,000 تومان است. تعرفه خروج و مراجعت و روادید خروج 40,000 تومان می باشد. صدور پروانه ازدواج مرد خارجی با زن ایرانی و بالعکس و تعیین تکلیف فرزندان طلاق معادل 20,000 تومان می باشد. تعرفه پروانه کار در صورت صدور 1,500,000 تومان و در صورت تمدید یا تغییر 1,200,000 تومان است. ثبت ولادت اتباع خارجی با صدور گواهی یا گواهی مجدد به مبلغ 400,000 تومان انجام می شود. ثبت فوت اتباع خارجی با صدور گواهی یا گواهی مجدد به مبلغ 200,000 تومان است. الصاق عکس به گواهی ولادت اتباع خارجی 135,000 تومان می باشد. ثبت مشخصات فرزندان اتباع خارجی در سند هویتی و شناسنامه مادر ایرانی 135,000 تومان است. صدور المثنی و استعلام گواهینامه یا پروانه مهارت برای اتباع خارجی مقیم 300,000 تومان می باشد. هزینه برگزاری هر نوبت سنجش مهارت اتباع خارجی مقیم 210,000 و 450,000 تومان در مرکز سنجش می باشد. شهریه ثبت نام کارآموزان خارجی مقیم داخل کشور شرکت کننده در دوره‌های آموزشی معادل 150,000 تومان. سایر نرخ‌های مربوط به تمدید کارت آمایش، کارت کار و سایر مدارک در تابستان سال بعد اعلام خواهد شد. مقدار افزایش درآمدها برخلاف سالهای گذشته که افزایش دستمزدها بر اساس 1% خاص انجام می‌شد، در این سال نرخ افزایش دستمزدها برای درآمدهای کمتر بیشتر شده و برای درآمدهای بالا کمتر اتفاق افتاده است. بنابر مصوبه کمیسیون تلفیق برای افزایش 21 تا 43% حقوق کارمندان اقدام می شود که بیشترین افزایش مربوط به حقوقهای زیر 20 میلیون تومان است. احتمال آن وجود دارد که کارمندان با در نظر گرفتن عیدیه و پاداش و غیره حداکثر 25% و بازنشستگان تا 36% شاهد افزایش درآمد در سال آتی باشند. نکته: حداقل حجم حقوق بازنشستگان و وظیفه بگیران در بودجه 14,040,000 تومان تعیین شده بود. نگاهی به بخش مالیات در بودجه 1405. یکی از بخش‌های مهم که دولت روی آن حساب ویژه‌ای برای تأمین بودجه کشور کرده است، مالیات است. مطالب در این بخش را به 3 قسمت تقسیم می‌کنیم. در ابتدا باید بدانید که درصد معافیت مالیات از حقوق بگیران و افراد خوداشتغال مانند پیمانکاران که اکثر همشهریان ما در این بخش هستند بدین شکل می باشند. معافیت ماده 84 برای حقوق بگیران که تا 40 میلیون تومان در ماه تعریف شده است. معافیت ماده 101 برای صاحبان مشاغل که تا 280 میلیون تومان در سال افزایش یافته است. نکته: حد مجاز تبصره ماده 100 برای مؤدیان مالیاتی به مبلغ 7 میلیارد و 200 میلیون تومان افزایش یافته است. شما مهاجرین می توانید برای اطلاع دقیق از قوانین مالیاتی ایران و روش محاسبه آن ویدیوی مربوطه را در کانال ما مشاهده کنید. بخش دوم مربوط به مالیات ارزش افزوده است که بر روی اقتصاد عموم مردم و مهاجرین اثرگذار خواهد بود. در این بخش دولت مالیات ارزش افزوده را با افزایش 2% پس از آن که مجلس به دولت اجازه دهد به رقم 12% میرساند.
این کار منجر خواهد شد تا اکثر اقلام خریداری شده که مشمول ارزش افزوده هستند به میزان 2% قیمتشان بیشتر شوند. دولت منابع حاصل از این افزایش مالیات را صرف اعطای کالابرگ به شهروندان ایرانی می کند. نکته: سیاست دولت در افزایش 2% مالیات ارزش افزوده که 170 تا 175 همت منبع جدید ایجاد می کند، ایجاد یک مالیات مصرف برای اقلام دارای یارانه پنهان یا به تعبیر دیگر مردم به مردم است. این موضوع منجر می شود تا افرادی که مصرف بالایی دارند، عموماً ثروتمندان، هزینه بیشتری کرده و این مبالغ حاصل شده به قشر مشمول کالابرگ دهک اول تا هفتم می رسد. طرح کالابرگ الکترونیک مختص شهروندان ایرانی بوده که شامل یارانه برای خرید 11 قلم در گروه خارابار شامل برنج، روغن، ماکارونی، حبوبات، قند و شکر، گروه لبنیات، شیر، ماست و پنیر و گروه پروتئینی شامل گوشت قرمز، گوشت سفید، مرغ، بوقلمون، ماهی و میگو است. مبلغ آن در سال 1404 بین بازه 350 تا 620 هزار تومان برای هر فرد می باشد. نکته: افزایش 2% این مالیات از سوی مجلس رد شده است. قسمت سوم مالیات مربوط به تصمیم مجلس و کمیسیون آن است که نرخ مؤثر مالیاتی یا مالیات بر مجموع درآمد است. این مورد بیشتر برای افراد حقیقی یا حقوقی که از چندین بخش درآمد دارد و معافیت‌های مختلفی را می‌گیرد تعریف شده تا منابعی را برای جلوگیری از کسری حاصل از افزایش درآمد فراهم نماید. نگاهی به بودجه عمرانی کشور در سال 1405. یک آمار بسیار مهم دیگر، عدم افزایش و تغییر 0% بودجه تملک دارایی‌های سرمایه‌ای یا همان پروژه‌های عمرانی برای مصارف عمرانی کشور نسبت به سال گذشته میباشد. مقدار بودجه عمرانی دولت معادل 15% از مصارف دولت و 600 همت است. البته دولت قصد دارد با اختصاص 2 میلیارد و 110 میلیون دلار از منابع نفتی به بخش کریدورهای ریلی و حمل نقل، مولدسازی با اختصاص 135 همت از محل فروش اموال و سهام دستگاه‌ها و 120 همت از محل درآمد اختصاصی دستگاه‌ها جمعاً مبلغ بودجه عمرانی را در سال جدید افزایش دهند. در کل رقم 600 همت و عدم افزایش آن می تواند نشان دهنده افت ساخت و ساز در زیرساخت‌های کشور باشد، اما ابتکارات در نظر گرفته شده امیدوار کننده است. نکته: اولویت دولت در بودجه عمرانی سال 1405 مربوط به پروژه‌های نیمه تمام، حمل و نقل، تنش‌های آبی و زیرساخت‌های آموزشی و مسکن کشور است. نگاهی به یارانه‌های تعریف شده در سال 1405 و ارز ترجیحی. در این بخش نگاهی به یارانه‌ها و ارز ترجیحی داریم که مستقیماً با معیشت مردم در ارتباط هستند. بد نیست اطلاعی از این آمارها نیز داشته باشیم. در نظر گرفتن مبلغ 290 همت برای خرید تضمینی گندم و تأمین نان و آرد. 70 همت یارانه پرداختی به شهروندان. واردات 2 تا 3 میلیارد دلاری بنزین. طرح ارتقای امنیت غذایی کودکان دارای سوء تغذیه 5 تا 59 ماه نیز شامل 11 قلم کالای اساسی به اضافه گروه میوه و سبزیجات و البته مرغزیجات شامل آجیل و خرماست. طرح یسنا یعنی یارانه ویژه حمایت از مادران باردار و شیرده دارای فرزند زیر 2 سال هم شامل 11 قلم کالای اساسی به اضافه میوه، سبزیجات و نیز پوشک است. یک بخش بسیار مهم در معیشت عموم مردم و مهاجرین ارز ترجیحی است که مبلغ آن 28500 تومان می باشد. این ارز به منظور تأمین ارز خارجی با هزینه بسیار کمتر به جهت واردات کالاهای عمدتاً اساسی و پایه، ضروری و استراتژیک مانند دارو و تجهیزات پزشکی، شیر خشک اطفال، نهادهای دامی، ذرت، کنجاله، جو، برخی دانه‌های صدراغنی، شکر، گوشت، برنج، روغن و کودهای کشاورزی اختصاص می‌یابد.
به روزرسانی 13 دی ماه سال 1404 دولت برای حذف ارز ترجیحی سالانه در حدود 10 میلیارد دلار یا بیشتر برای واردات کالاهای اساسی با این نرخ ارز در نظر می گرفت و انتقال آن به انتهای زنجیره طرح 20 بندی دولت برای تأمین معیشت مردم که را در 6 دی ماه تدوین کرد. این طرح از 12 دی ماه اعلام شده است. بخش مهم این طرح با حذف ارز ترجیحی به صورت سبد کالایی یا انتقال اعتبار آن به مردم انجام می شود که بنابر اعلام دولت مرحله اول آن به صورت واریز سهم 4 ماه 4 میلیون تومان در 20 دی ماه به صورت کالابرگ در حساب سرپرست انجام می گردد. این مبلغ در کنار دریافتی یارانه برای خانوارهای ایرانی تعریف شده است. جامعه هدف این طرح با حذف ارز ترجیحی 80 میلیون یارانه بگیران و شهروندانی هستند که کالابرگ دریافت می‌کردند. طبق سیاست دولت، مقدار این کالابرگ برای ایرانیان با تغییر نرخ ارز توافقی یا افزایش مبلغ کالاهای اساسی تغییر خواهد کرد. پیش بینی می شود با اجرای این طرح هر فرد سبد کالایی یا معادل آن به مبلغ 1 میلیون تومان را در کنار یارانه به هر شهروند دریافت می کند. این کالابرگ برای خرید کالاهای اساسی اعم از گوشت قرمز و گوشت مرغ، تخم مرغ، برنج، ماکارونی، قند و شکر، شیر، پنیر و ماست، حبوبات و روغن مایع می باشد. نکته: پیش از این طرح جدید دولت، کمیسیون تلفیق بودجه 1405 نسبت به اختصاص 8 میلیارد و 800 میلیون دلار ارز ترجیحی معادل 507 همت با نرخ 28500 تومان برای واردات و تأمین کالاهای اساسی موافقت کرده بود. نکات انتهایی: برخی از نکاتی که میتوان در انتها برای تکمیل مبحث بودجه 1405 و وضعیت اقتصادی ایران در سال آتی بیان کرد عبارتند از: پیشبینی دولت برای تورم در سال آتی به میزان حدود 45% است. عوارض سفر هوایی به کشورهای دیگر 900,000 تومان، بعد 1,500,000 تومان و بعدیها 2,200,000 تومان. تورم در ایران به چند فاکتور مهم وابسته است. اولی، قیمت ارز که با توجه به نرخ آن نهادها و مواد مورد نیاز صنایع تولیدی تهیه می‌گردند. دوم، افزایش نقدینگی که در اثر رشد نرخ ارز رخ می‌دهد. سوم، کسری بودجه و استقراض از بانک مرکزی که باعث کاهش ارزش پول ملی می‌شود. در نهایت می‌توان به تحریم‌ها، محدودیت منابع و شرایط عرضه و تقاضا نیز اشاره کرد. دولت در نظر دارد تا در سال آتی برخی برنامه‌ها که غالباً مربوط به درون دولت و ساختار آن است را به منظور کنترل جبران کسری انجام دهد. به عنوان مثال، یک نمونه آن افزایش نرخ بنزین برای مصرف مازاد از سهمیه اول و دوم می باشد. از جملات عواملی که میتواند منجر به تورم و کاهش بیشتر پایه پولی ایران در سال آتی شود، انسداد سنگین‌تر راه‌های فروش نفت این کشور توسط آمریکاست. سیاست دولت در سال آتی کنترل مصرف بنزین است تا در حدود 1,400 میلیون دلار منابع مازاد در نظر گرفته شده برای واردات بنزین حاصل شود. این کار با تنظیم میانگین مصرف بنزین روی 105 تا 110 لیتر هدف گذاری می شود. در صورت حذف ارز ترجیحی، شاهد آثار تورمی آن و افزایش قیمت کالاهای تحت پوشش آن در سال آتی خواهیم بود. در این حالت، نرخ کالاهای اساسی با نوسانات قیمت ارز توافقی تغییر می کند. بر اساس اظهارات رئیس سازمان برنامه و بودجه دولت، پیش بینی می شود تورم سال بعدی 45% باشد. هرچند که این رقم بنابر تجربه صحیح نیست، اما کف قطعی تورم را مشخص می کند. بر اساس اظهارات محمد قاسمی، معاون سیاستگذاری اقتصادی سازمان برنامه و بودجه کشور، قرار است دولت برای رفع تعدد تالارها و بازارها و تکنرخی کردن قیمت ارز در برنامه 20 بندی دولت برای تأمین معیشت مردم اقدام کند.
محاسبه قیمت بلیت پروازهای خارجی از ایرلاین‌های داخلی با نرخ تسعیر ارز در سامانه نیما حدود 80,000 تومان بود. با حذف دلار نیما از روز دوشنبه 15 دی ماه 1404 و حرکت به سوی تک‌نرخی شدن ارز، محاسبه قیمت‌ها بر پایه دلار آزاد انجام شده است که قیمت پروازهای بین‌المللی را افزایش داده است. امکان ایجاد اصلاحاتی از سوی مجلس برای برخی احکام این بودجه در روزهای آتی وجود دارد. آخرین داده ها در این ویدیو برای شما از بودجه 1405 ارائه شد. از اینکه با کانال ما همراه بودید سپاسگزاریم. برای جمع‌آوری این اطلاعات زمان زیادی گذاشته شده. لطفاً با سابسکرایب و لایک ویدیو کانال مهاجر میدیا برای پیگیری اخبار موثق را حمایت کنید.